مجده یا ما یا ما وای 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 خدا وای امام حسین وای امام حسین دست بچش سلام خوبی؟ سلامت بزن خوشی؟ سلامت من هیچی گنی هیچی بدم میتونم راستش کنم از او دوباره دست کاری بود باشه هیچ چردم من خب یه مقدار سیب و پیاز و نون بودم سید دست در نکنه من عزیزی برد بیسی نمونه بی بخواه خیلی ما ممنون. ورشکست شدینه دست در نکنه حالا عزیزی پرژان کنه تا اون شان سردی شو بی بازم ها همی کلم واز بی خو میره دوبه آه. بیرم بالا سام نبی ها دوال چه بالا ها شولالی دوبه سلام وای هستی تاری خوبی؟ چه خبر؟ یه باسی بده؟ ای خب رژانس داره ای نازلی خب خب خود خوبی؟ بر نیست نه این بردار بچش ببین بند سردی بتا کمان چید بردارمش نه بتری؟ نه وایسا تا من نگاه کن من کمان چید دارم با هم یک دو بدیستا خونده بود مازه باش نیا پای چون چرا من پای دیگه نمیتونی خیلی هم بعدی کنم زیاد فشار نیا با آره باید برد سنجیر بذاری که محکم باشه دیوار محکم باشه
زیاد سنجیشن نه. But you cannot stick.
مژگانه هوا بارونیه، امکان داره که بارون بوسه کنه. هوا خیلی بارونی خیلی داره. نگاه کن آسمون خیلی سیاه شده، بارون ابر دومنی. این پلاستیکه بوسه ایست توی پیره دومنی چی نقامه صدقه یه اذیت نکنه با دوباره کریو بو بازم خراب بود. باش دلی فرامون نباز. ولی که کنه پیده وای رجان نیفته. بذار کمه چید برون. خب بیاری بعد من سرش تو بار نزنیم زرش بیامده. خب دیگه خوب دیگه اینش دست در نکنه عزیزی سر در نکنه. رجان صبح خیلی خوبی؟ رجان عزیزم رجان صبح خیلی خوبی؟ پلاستیک هم خراب شد. بابرم برمونو سرش پیاز هم بارون جلو الهی شد. الهی شد. همونطور چند خونه مژگانم خراب شدی بازم شاکر شد. بارون خیلی خوبه. درختان سبزیدون باز.
شو ها هاي شو اللي قاعد يار الهدومي مواني رجع دوارا شعمش إجابش خراب بكش Daj, co ty? Mamo, co ty? Co ty, Ryżo? Vostala بیاسی بر بپسته برو دورو داید شو زرکنو داید زور رجا ما co ty? Moj, bardzo nie serdecznie to. Kominy no. Zanę. Vosta şurada. İşte dua. Mati? Canım. Özelliğini kavurlardan romusları. Bueno, zoom.
بیوی آردا آرجا ما بستا بیا راست شکر بعد نو ها رویا دلچته اوما دای اوما رو Добре, дайте бзом. Дайте бзомні. Ружа. Вон дайте бзомні. Мамани. Дай си бар потне. Iya. Ha? Iya. Rujana? Sibel mu pote? Coba. Farsa şuradan şu. Dar romesel. David, رو مامان دای بیا برو بالا بشی تمام این درا رو بیا برو تمام سیدرا
بودم سر برنیم سیلی چه غیزی پایدو رجا سنبایی رسیتی ای بعد لیزا نستره رو ما بعد لیزا نستره هادا رجع باید برو استاو پیازات بپاسن هیوت سوار داری شکو برا وات سوار شکو هذا طبعا داخل داينا رويا رجع بيود دلينا بدون رجع لا بيود دلينا بدون لا أمّا دستم شو رجع دايما زوتا دستم شو مصيبة دلوقتي خلي دا داي تبزو بونجش كتا واسه Agu dewa. Agu yawa. Adi. ما بتادروني شو من لبرو Ay. Eliyor. دا دلينا جديوه يالش هذا داتسنه خبري بسرو خبري ورم خلي خوبيو بوب برا بشي قائم فاسكنو بشي دا وصلنا بشي ماماني بشي بشي
زه چیزی فی لباس لا تایسی بیا پاچ کنو شانه طلعش کنو Eba. ها بتعمل شو سنين هذا يا خوبخة بيه تعمل والله نفسي دورو وبيع فاشكو تاسع دبو بخلي فاشكو فبرمو خب يا سيب بخبر خير خب خير دار دو داشتی خوش کردن راست کناسی داری؟ راست داشتی خوش کردن راست کناسی دای نه نه دای نه دای نه باز تاشی خوش که برون و دورم باز تاشی برون و دورم این لبس نه بخیر ما بیا بخیر رو بخیر مایده خردیش؟ هوا صادرارمش صادرارم دای نه داری سیب پیاز خریده ما؟ نه یه وقت بیشتر شی خوش که یکی دیسی بخیرش کنو خب بخیرش میاد خب بخیر
Aku. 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 سردشه دوی روزانه به درد تندوم بیا بغلم شی بری بیا دایی ها بری بیا ای بیا در با دومه بیا دایی درد تندوم